باشه الان نظام چی؟ این نظام چی نمیشه؟ این نظام چی نمیشه؟ یه جنه میگی هیچ زمان سنه بگو یه دیگه دلار خواستم بسونم و دوایی گفتم بسونی بایستی چه دار همه تینش نفتا حالا میشه هستی؟ نچ پای گوش هستم همه تینش نفتا همه همه تینش تینش نفتا؟ زیانه چه همه سه چه سونی؟ هیچ راست میشی گفتی یه جمع مواد بخره بینی داخل سی بیاست باید صحبت چه ساعت تا اون طرف خب الان تو هم بگو حالا میشه هستی؟ چه تو سرات اومه حالا میشه هستی؟ پایگوش آقا پایگوش اصلا یه جمع سی ساعته نه قرار نمیمونه کار هم خاله ببینی خب نه یه شیره باید بگویدن سیسه بگی بش سخت داری نی بو وقت یه جرم مثلا مواد سی ساعته میخوام مصرف کنم مصرف کنم تو مواد زنی؟ یا باش بتمام مسائل من شد یعنی چیزی هر چیزی انتفرت مثلا قشنگ بگی زیان چی زیان تیگوی بخوا قسم نگوش علیه من هر جالت برای فرزاد میگم نیست فرزاده میبر نیست با دیگه کار بریم. نیست سر بخی بوش کول آن خمار با کنم قام رزی الان مسائل میکنن نگفتی یا بیخوا بعد وقتی نکن تو داری کارت نار اصلا تو رفتش نمیره خود نفقی زیانی مواد سنه قشنگ توضیح برسی تازه بخیست در کنم شاید از بتری یکی بخی بدبختی یا بیچاره که نی بسیسی بدبخت حالاتش که بدبخت بگیم خب بگو عاد بینی چیزی مکاسه نیست بگو سیست ما خب تو سیسی خیلی بینی درد سر اصلا نیخوام تو وارد این بسته و این درد سر چرا بگو فکر کن من مواد نگوی جد نخوام ایگو میشنافتم ایگی تلخم بگو قشنگ که زمان سنی دوش اسنامش بالا بخیلش مولانو بسیار نیل بیا یعنی که هونه به زندگی همیشه دارد نخواستیم گفتی خب خب چی بگم خب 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 دارم اصلا تصحیح اینجوری نم سیسه سینه گفتی که اسلام رو بهش منی رو چیزی نگو خود سینه گفت زن خواهد تو سینه گفت نه زنم خلاص هست درست ناش ما التماسش قولش سیام فکر نکن نخواستم آقای بس ناراضی رو بود نخواستم دوباره میدرد سر اصلا نخواستم چی بگم سینه گفت اصلا ما نداشتم اذیت کی ما نداشتمش ما نداشتم بهش چی من اینجا رفیقش بیشتری هر بودی کاری کنن رفاقتی داشته اگه هر چی آدم داشته باشه با پیل اسلام پیل همش دانش که یوجد اسلام نبود یه چیز دونه سال با پیل نیمو بخدش رفاقتی داشته خب قشنگ حالا بگو دید مواد سیتی این دونه مثلا دنبال چیزایی حسش واقعا به نامشون نه اون دنبال چی کرده نه اون سند داره نه اون تو داره چشش بردنه فیچی که نمیشه بردنه بخاطر هیچ تمی نیست اسلام هم هر چی اقتباسش کنه دوش داد از عزیزان شما رو بسم لیست رسولها جوابگو نیست هر کاری میکنم جواب نیست همراه وقتی برام لباخم چه یعنی هیچ اعتباری بهش نیست هر چی اعتماسی کنم دست یک کار بجاش هر چی بخیر دی میدم حل میده هر سن مشکل اسلام پیل نیست مشکلش این خصوص شخصی دار لازم با هر چی کنه داراش آی کنه تا اون طرف حاصل دار هیچ چیزی کنم یه دیگرم که قاطی آرد نمیچ منو داخل وسیله هونش زي پاسدار بزنیم دوش بریم چه اطلاقا یه مادم زنده یه مادم آدم آبی یه تا مشاور از که بسی کنم باشه حرف بزنیم آدم بشه بشه اسلامی یه مادما همه چی یارشی نه با خدا وقتی رو زندان چینه بیشتری جایی یعنی بهش ما هونش خفه نیکی نخده یعنی بهش ما هونه ازش لی زندگی کنیم دفعه خیلی نخونی کنیم اسلام هونه زندگی داره که بخواب بره داخل زندگی کنیم هونه زندگی داره سی بخت بد و موتو در دقیقه پیش تی سالار بیمه دوش خب ایگو
زیر ساختمان داو اسلام امانت دابر زایده. زیر ساختمان داو اسلام نمیتونم زیر چقدر مردم دارمیش عمل داشت. اسلام را تحقیق خبره کوی کامران میرم عمل رو بیام. یه زینه نکته بچشه. اون سایتی میداره. یه زینه که بچشه گیرمسی که بچی مو به تعامل بتون رو تاثیر داره. مطمئن نیستم. سالها دونست اصلا ما وقتی چیه نیمونه پستوی نونستیم. چه تزاوری؟ اونو بخوام. الان رأیت اسلام کشی میگه درون زمان سبیگاش. حالا هم مورد نه؟ چه سال است میگفت نه. در طول روز نیای چش نکنم. از ساعت 10 شب دیر. حالا خیلی در سیدنی. کسی از داره یه جمع جبهت یه مادم مثل داخل خونش قاطی کنیم هیچ خوشم ببینه شش نکنه. فقط معمولش بیا بوش بشه چی کنه. می داخل خونش ایبنش داد پاسلاسی تا این سبیل بعض دو ماسما وصل من عارفين شلون اتنازل في ذاتنا خاف من شو شدوم يقول كارفون بي بس هم سربرانيو بي بخاطر سربراش کنید کارشیم تا چند وقت زندگی هم جرم نه زیاد ولی به خاطر که میگم مادام رو زندگی خوبه اون دست آخر چه بخوام اینش کنم خب فیلم کنم اپراتوری یون بجرس شو باشو کنیم کنیم شو؟ درست اصلا نمیدید مدیدی آش کل من بیخت آدمش هم بینیم ما حتما شو کنیم الان مزای زیاد دست تا بخوام بیارم هم شو بگیم تقریبا شو زده دست میرسیم یه زده با علی یه صادق رفتی سر کن درسته که کار نه فقط باز همیشه هر کنی خواست خالق کنی وشو خمیرم داخل اونش یا نه با زنم خانم خطرناک با زنم گرفت ویدیو زد کنم دست آخرم نشون داد پاسکا برمش بون کار کنم عمدی کار شد خویه چیزه عشق خیسی بره خدقه به تاخون بود تسیتی بانگو یا هم نیفتم درسه تمیوب بری درسه این درسه سیمی نه اگر اسلام بفهمه تو با مبیرید لازم که دوباره باید من نیگره زلفانا گم نمیشه خوبه اصلا در کل میخوام اصلا تو خب نه هیچ کنیم حالا تا شور کلی وقت داری بلا احساس زن کو مثل که گراه دارن این در جیم بود وقت هیچ وقت رسم درسه هیچ میگفتیم در سر یه جرم به زای نیخه اصلا این مصرفی خشی این مصرفی اصلاح خشی تستشی جرم تا سال تستشی جرم سال بالاخره هزار تاش هستش و این بند بساطه باشد باید سعی کن امیر واردی کار نمیشه اسلام اگر بفهمید کوچه خبری داریم یا جز هیچی نش خبر زیستیش یعنی بدبختی که میری باید گرام از همین حالا بدیدم من اصلا باید نقشه هم نیبویم دونی چره؟ اسلام اصلا این خواست وقت سیش نگوی کلی خواب بفهمید تو نهایتش اینه که برای شکاسی برای اصلا شکاسی که بوی داخل زیده دلی چی دیش بویده از زیده یه میگه خاله میگه شخصی میگه شکایت داخل هستش ظلم نار و قضای در شده مزید که برای اونم اسلام بتایی بود یا بتایی مواد منو بتوش اما یک بالای جرم نگو یکی اصلا سیخ مواد درد سر بود یه چی اگر میخوام شکایت اسلام کنم شکایت در کسی کار دوشی این آنسای من زندانی داره شاید جریمه داشته بود که اسلام و یه آن دوشی کنه یه 10 تا شلاق داشته بود 10 تا شلاق هر که اسلام بخواب بخره ولی 20 تا سر تلوفیش کنه سر بسر تلوفیش کنه این کار میکنم این کار با مخفل انسان برو دست آخر دوباره خودم شده خب باشه اگه هرچون خود راحت بدی شو چه کسی بره ولی امین هم حواست زن بود اسلام امانت دست میده نه چش نیمه تحت هیچ شرایطی نباید هیچ بلایس اسلام بیام و شرمنده داری میکنی فهمیدم چی؟ هیچ حیثیت میگیری ساده تا به سنقل بکنم چه زده میکنم
بازی چریه سال زده بیتا امیر سلیه در کل برمی کارت در پیدا خاموش خاموش رنگ مواد سرعت ما دارد هر کسی باید نشوفته تا بیجه براده نگونو مواد خیلی تو فکر کسی مصرف میکنه نه وقت ماده نیست حالاتی؟ واقعا نیستم خواهد نمیم ببرش نبار زیرا فرامدورم شاد امیران نور بدار تصور بس کنه خود ولی انا خود باشه روش واقعا حساس نداری به منظور نیست که سوال من نیز واقعی امیران یه چیده زینب خانم کوچی بیاگن پیام دام بید اسم تیلسشتون نبینین رقص یکی داشت دوست زردج کش بهتری رقص زردج هم برو رقص یا برو زرده یا برو رقص خیلی تایی که بشیدم رقص حالا هر چی نیسته باجی ده اسمنی بود هذا شغل رأس هذا شغل زرده Ja, was ist Ja, aber das ist gut aus.
زمان نگفتی؟ نه خانم وقتی دارم یعنی از اون بکنیم؟ ها کامرو بایشید باید داخل اکساتر کنید کامرو نمیدونم من خودی درد کنیم اصلا این کامرو با بکنم کامرو نیسته؟ کامرو بایشید برو سفر خسته برد من خسته بودم این خود رای خلاصی خسته بودم
بزن. تخبر سفر؟ کاملا بچم؟ سلامت. این میزنم اما اونو تون دیانسن کاری در جنوبی بهتره. این من نمیتونی باقی نمیارم. مت؟ میخوام یه با کاش دیگه نمیتونم. یه کاش بازش. برو سلامت. زینب خانم بله. شوکتی خاصی که نماده اینو مقاله خاصی که نماده شوکت Orada şuradan koy. Çünkü rutin şu art okey. Asam zihitini düşsene. Şans da bize çıkarmış. Burası şu. Ho. ما بوزن. Çünkü tercih bu inletini. Der hediye. Çünkü tak hemaz dedi.
وارثی یعنی کامل نیست هم کارت خودشه هم نمیشه همچین چیزی یعنی ما اسلام همونه دست تو فقط در حدی که آدم بود مثلا دست کارش بچشه او آزادش کنیم در صحبت روی خیلی شبیه چه قلتی همه چیز چه خوش متوجه نبود تا زمان چی گزارشی آه شو من اسمش داد نه واسه چی زين خلينا نقول سكنة هي كم شيء صار لي فقط هدي الموضوع ما يخاف خیلی دوره این قبل ما فکر کنم انت عبره یا وانت يعني خدا من بس خیلی کلاشن خیلی ربره خیلی کلاشن رو چه اسمش خوش سر براو اگر سرش که امونت درس منه بازم خرابه برای تو تایم آبی ساک دستمان رادا دستمان رادا اثر گوشت سیش پای کو ویو آه یه رازی بچی دستمان رادا بیا چی بود ما اصلا دسته نمیدونم چی تو سالان هیچ وقت این وقت بخورم درو بکن سالان میگم یه لحظه سکتنی نه سه میومم یه دقیقه یه لحظه دروازه بسته در باز بس سنی حتی خود دروازه هلا برو قدام رو نه خاموش نه برو چه تو واقعا سلام برو یه دقیقه همین چاق اینو خاموش خاموشش که دابنه پایین این یه چی که اسمش زدن قوطیه یه ذره مواد نه هم آسان داخلش هم نمیشه الان باز دارم نباید مواد برسی سختی سبزی ما دارم کار دارم بشین شما سوال دست سردی
یه خیلی بهتر نبینی تا آمده اتاقا کنه برو ببین تا بابا شو خانم واقعا هسته به ایده هسته به ایده این کاره نه کار نه مخمل دو مواد تحت اساس کن تپینی چه رو میخواد باره سر زیر کنی یاد وقت من چی خب یه سر هم بیاریم بگم چه که هر دو ماه زندگی بس یه سر رو زدن بس یه گرم ده گرمش نی بس اصلا اون گرمش نی آن رو چی تمام بی ادو اسلام تمام سایت تغییر کی کاملا تغییر کی بی هر بین ما شاید شناخته بود یعنی از دیروز شما هم نشاد تونستی بیرون اسلام در تغییر میدی؟ اسلام در تغییر میکنه بچه ترابطی میذارد اسلام پشت خونه بیاد دوباره اونم بیچاره که دهی دستیسی چیزی سید ای میکنه گم تازه میذارم یه معمولی باش آشنایی دارم اسم اول رو داریم گم تازه میذارم اول رو در فهمیستم کار خشیه چند روز پیش هم مادر بزرگ فرستاد بود احتمالاً مواد هم اسلام ایتر تغییر که اعتماد داره هر شناخته بود ما ادگام برای مواد قایم میکنم نگفتم یه اندازه بید نیچه خواست ساله بود در جا برای مواد قایم در ایره تا برد خاموشه اسلام نورنه خود بیت موقعیت نامی در بحثه یا قول بی در باز کسی خبر جایی دم در باز میذاره واسه تو من میخوام از این خونه برم در باز میذاره اسلام از قصد این کار کرده از قصد بر خاموش کرده در باز کرده داخل سیاهی ورشانی هسته باشه شاید اصلا ازت تو پیل گیرفته غیر قانونی الان وارد منزلش شدی من گفتم اینجوری پرتش میتونی نهایت پرتش کنی تو خونی غیر قانونی رفتی داخل خونه قوطی میگوی بود منتظرمش قوطی جنزلش یا نمه چیزی که فقط فاصلاتی میترزیم خوش میترزیم درسته نه اندازه که آمریکا نمیتونه تغییر بیشتر باید بوسی تا آروم مگو بعد چند وقته برات این کارو کردی نگفتیش تغییر از چی؟ امروز هم کاری آمو دقیقا یه بار زن یه وزه اومدم ده 20 دقیقه پیش گوشینه جواب نمیدم احتمالاً شاید بخوای برای کار همیشه هم گوشی زن خرد فکر کنم محمد بی باشم بازم زور شدم محمد هم در جریان بگم محمد خبر کن اسلام هم شاید الان در تغییر گوشات ملان نشسته بود بیل هم صبح پخش کنی چی همه زارت زوز جا بیسی نبی اسلام نبی او بالی باتونه زوز اسلام میاد که یا خونه ایترکتر در باسته ای دومی دار بود داخل کن سلام خوبی؟ نه دومی که بید نکنم داخل کار کنم شور سیابی نه. اگه از رای اگه از رای دیوی نکرده بود خوبه ولی هیچ مشخص هیچ مدت چند ما گفتم هم سرزده دیگه هاشاش کنیم زمان که از خونه بذاری بیرون تنها آپراتور سوی گرفته خونه از رای دور وای میشه تا بیا برای خونش تو ما اونشو تعذیبی کنم هرچی که محمود سن زیادیت سن محمود سن اون ناره بیه اساسا دست نخورده شاید هم کسی شیشه اومده پایین اساسات بودن شیشه داشت بیرون ایش گشتی درگیری شده بود دیشب اونو شیشه دم درک راه داخل شیشهش گسته اومده میخواست سوی باشه اساسه که خون حتی دستا لباس داشت منو تو بسه خون بار رفیقاش میره میاد اسلام شب فقط میذاره همه شب هم نه بعض موقع سه تمیزن میکنه این زن؟ نه کار به تمیزی و نظافت داره اسلام و بازم این کار جبران کاری که ما گفتیم مواد قایم کرده دست در نکنه مخواستم نگو دیم جرده من نبوده دست در نکنه اعتمادم نشه بار ما تا اسلام ندام خوش و مثلا که تغییر دیگه خاطر تو به کار کردن و خوش کار انجام میداد که نگذاشت کردن تو هر چی کار خلاف کرده که نگذاشت کردن با چرا تنجی درجه شو گفت کار توی
مواد هم چه قایم ناظر کرده نخون ببینید واقعا هیچ کدوم واقعا حقیقت بویه هر کار مواد یک اینا هم نمیشه چه قاطی کرده قایم کرده هم وقتی کار داره الان تو دونستی چرا من نون بلات دارم تو زندگی که برم شما من چرا من نگفتم اونو دا چرا تا آزار چرا باشه چرا من خستی اومد رفتم دیدم زنی اومدم هیچ بیدی گشته گفتم که اصلا نه جریان نه بهش گفتم این هم بخواه بیچه مثلا ازیتی چی نازه نه بهش گفتم چون دارم ایران زندگی کنم الان هم تو 3 شب بوده دقیقا سر میشه تا ساعت 2-3 شب این گفت شاید این موقع را میخوام فقط الان میشون شده این موقع را کنیم باشه فرق ما الان میشد این موقع را سوترازی یا بی ایدی سوکنه بگید میرم یعنی اصلا چه آمد نگفتی؟ نه با چه آمد صحبت میچه مثلا حالا جریان چی من اصلیش بگفته بود دوباره پیش مثلا الان پیشش که مرد بگی من رو بود بازی که برو تو بازی که برو تو بازی که برو تو تا باشگاه خالی بیارید تا باشگاه خالی بیار و باشه تو بازی با اما بشر بگفتم که ما این زندگی کنم 100% پیش چون باید اصلاح همده هستم آخرش امروز نفهمه فردا میفهمه خب به تاستا دو جای منم با خاطر که شوکه خانم تا کار واسه ما انجام داد البته ما تا قبل چیز پیدا کنه اسلام رو ببینم باورم نشده یه قچ گفتم شاید کار خود باشه با این نفیت یه جوری یه اومده جلو اسلام رو که دیدم اونجا تعریف چه گفتم حتما به معلوم شد کار اسلام خودشه سالا روش چی بیخونی آمردن بودی شاد شامد هم دستی بوچی میتر قدر سونچی خون باورش شیدیم رتی وازی نشم و تو بیخون تا نازه نوال بی نازه خوش خیانت چیزا رتی خون ناشت بیرون از نشقه محتبی الان اسلام گفتم آمار اشتباه داریم چرا من نیستی هیچ درسی نار هیچ چیزی نار دستش بردار قبول دارم حتی اون دستش تو چرا من بردار اصلا قبول دار اسلام نبی دو سه نفر دیگه هم افتادن باشه یعنی دو سه نفر رفاقتی هم هر سی PDP مفیدام شو که شکل باش نیست این رفاقتی باشه الان هر سی میگم شما شاید هیچ در درسی پسی باز بیر نمارد مطالعه نمیشه نه قبلش دیدم بیدرسون برای رفاقتی سی هم کاری کنن یه روز داخل ایران راستن کار داخل خونه خرابت اسلام دو نفر دیگه بریم اجازه طالب اونو نیروی چند روز پیش دیش ده 15 روز پیش قبلا به شوکت دست اقدام کرده 4-5 نفره خودش میشه تو مثلا درباره کارم خواستم طرف که مطمئن بود اگر کام تصمیمی یا کاری حرفی بود مطمئنه بود مش تصمیم بگیرم مستقدام شدم کار انجام دهم تا واقعا نشکلت داشتی نترامت داشتیش که نشد کامل کوتاه بود راهوشون گذشتم هستم الان اسلام کوتاه میاد نمیذارم اسم من این پول که از آقا چمن میخواد بگیرید یه بهتر هم میشه که بهتر نمیشه الان یعنی دستبارش خالی الان یه بهتر هم میشه با این پول من نمی‌دونم خیلی بیدار باش لاغر بیدار چند تا دوباره کار چیزا رو ببین چقدر این پیلر فقط سلش میکنه 50 میلیون پیلر میزه هیچی اصلا نمون یه ویدیش بچی نمیام با اسلام زمینی داره این ماشین داره زمین داره داره؟ اسلام زمین داره چه خبر داره ها؟ داره زمین هم یه تا مقاله تو شهر داره اسلام لنج پیلیمان نیست لنج پیشرامت هم نیست خواست بس شخصی داره یه مشکلش پول نیست خب من یه چند قبل زحمت میکنم ببینم با نشین زمان؟ نه ممنون اصلا خیلی ممنون واقعا دست درد اگر کنید خواستید بالا برید حداقل سرشون رو با تمام اگه هم خواستید بتابید حداقل 100 متر 200 متر اوریور همین اتکازا تابید من اصلا خودم این بر نزدیک بودم پیدا نکردم دیگه می‌خواست اسلام پیدا کنم اینجا حداقل
تقدر چرا میکرد تو بیت کلام برباد بالا خسته رو کامل چارتر کار میبینم السلام دست در نگیرم ممنون تو دست قاصد در لطف کردی دست در نگیرم انشالله زبران نیست از جبران یکی از کار دست در ای خدا خیلی زشتم شد زیرا خانم به شوی هم ایدامه رو تا شوته